در شهری مردی بود راست و درست و جوانمرد و میان مردم معروف به راه. روزی هوای سفر به سر راه زد. تهیه و تدارکش را دید که چند صباحی جهانگردی کند. چه باید کرد؟ بزرگان ما گفتند جهانگردی از جهانخواری بهتر است. یک اسب راهواری خرید، هر چه لازم داشت توی خورجین گذاشت، بست به ترک اسب و یا حق گفت و از دروازه شهر بیرون رفت. هنوز یک میدان راه نرفته بود که دید یک سوار دیگر هم دارد میرود. رسید به او و بعد از سلام و احوال پرسی معلوم شد که او هم مسافر است. خوشحال شد که همسفر پیدا کرده. دیگر دوری و درازی راه و سختی منزلها نمودی ندارد. از او پرسید اسم شریف شما چیست؟ جواب داد بیراه. گفت بیراه که اسم خوبی نیست. بیراه گفت دیگر چه کار کنم؟ بابا و ننه رویم گذاشتن. مردم هم صدایم میکنن. راه خیلی تعجب کرد اما چیزی نگفت. بیراه گفت این از اسم ما. اسم تو چیست؟ گفت اسم من راه است. باری همینطور میرفتند تا رسیدند به یک درختی کنار چشمه. نگاه کردند دیدند سایه برگشته، فهمیدند ظهر شده. راه گفت اینجا جای با صفایی است. خوب از پیاده بشویم ناهاری بخوریم. بیراه گفت چه عیبی دارد؟ پیاده شدند. بیراه گفت ما که حالاها با هم هستیم و شریک و رفیق راه همیم. تو سفرت را باز کن، هر چه هست با هم میخوریم. هر وقت مال تو تمام شد آن وقت نوبت من باشد. راه گفت ضرری ندارد، همین کار را میکنیم. چند روزی راه در منزلها با کمال صفا سفره نان و قمقمه آبش را گذاشت وسط تا روزی که تهش بالا آمد. حالا دیگر نوبت بیراه بود. برا توقع داشت که رفیقش موقع شام و نهار مرد و مردانه سفرش را جلوی او بی مضایقه باز کند. اما بیراه این کار را نکرد. روز اول وقت نهار از اسبش پیاده شد. بدون اینکه به راه تعارفی بکند رفت کناری پشتش را کرد به او و نانش را خورد. راه یکی دو روز صبر کرد. آخر از گشنگی و تشنگی بی‌طاقت شد. گفت رفیق قرار ما این نبود. بیراه گفت بی خیال این حرف ها. من این حرف ها سرم نمی شود. من آدمی هستم عاقل. حسابهایش را کردم. اگر بنا باشد من تو را شریک آب و نان خود بکنم آذوقه‌ام زودتر تمام می شود و ممکن است گرسنه بمانم. راه دلتنگ شد و گفت حالا که اینجور است من دیگر آبم با تو در یک جوب نمی رود. ما رفتیم. راهش را کج کرد و به یک طرف رفت تا نزدیکی های غروب به آسیابی رسید. اسبش را بیرون توی علفها ول کرد و خورجینش را برداشت. آمد توی آسیاب که شب را راحت بخوابد. این طرف آن طرف را نگاه کرد. دید گوشه آسیاب یک پستویی هست. یک سنگ هم جلویش گذاشتن. از بغل سنگ رفت توی پستوی و خورجین را گذاشت زیر سرش و خوابید. نصف های شب از خواب پرید و دید صداهای نفس و پف می آید. پا شد نگاه کرد و دید ای دل غافل. یک شیر و یک پلنگ و یک گرگ و یک روباه آمدن توی آسیاب. اول خیلی ترسید و خاطرش تر شد. ولی بعد خوشحال شد که چه کار خوبی کرده وسط آسیاب نماند و رفت توی پستو. باری شیر گفت
رفقا بوی آدمیزاد میاد. پلنگ گفت چی میگی؟ آدمیزاد جرأت نداره پا بذاره اینجا. گرگ گفت اینجور جاها آمدن دل میخواد. روباه گفت آدمیزاد فکر دارد و جایی نمیخوابد که آب زیرش برود. اینجور جاها پیدایش نمیشود. مطمئن باشید. حرف من را بزنید. شیر گفت رفقا هر کدام هر چه میدانید از اسرار بگویید. پلنگ گفت پشت بام این آسیاب یک جفت موش نر و ماده لانه دارد. توی لانه اینها پر است از اشرفی و سکه های طلا. هر شب هوا که خوب تاریک شد از توی لانهشان این اشرفی ها را می آورند بیرون و روی زمین را با آن فرش می کنند و بنا می کنند روی آنها غلتیدن تا نزدیک سحر. آن وقت آنها را دوباره می برند توی لانهشان. پلنگ که حرفش تمام شد گرگ گفت دختر پادشاه این ولایت دیوانه شدی و خوب نمی شود. قرار گذاشت هر کس این دختر را دوا درمان بکند دختر را با نصف داراییش به او بدهد. هر چه حکیم بود آوردند. هیچ کدام نتوانست دختر را چاق کند برای اینکه نمی توانند دوای دردش را پیدا کنند. شیر گفت دوای دردش چیست؟ گرگ گفت نیم فرسخ بالاتر از اینجا یک چوپانی منزل دارد که گوسفندهای زیادی دارد و سگی دارد چابک و زرنگ که خیلی هم او را دوست دارد. مغز سرین سگ دوای درد دختر است. حرف گرگ که تمام شد روباه به حرف آمد و گفت در یک فرسنگی این آسیاب یک خرابه است که قصر پادشاهان قدیم بوده و الان در زیر آن خرابه ها یک گنج شایگان است که 7 خم خسروی طلا و جواهر دارد. حیوانات حرفهای خود را زدند و بعد از 1-2 ساعت از آنجا رفتند. چند دقیقه‌ای که از رفتن آنها گذشت راه از پشت سنگ بیرون آمد رفت پشت بام آسیاب. دید بله موشها اشرفی‌ها را روی زمین پهن کردند و دارند روی آنها غلط میزنند. زود یک سنگ برداشت و زد به پای یکی از موشها. آن یکی زود در رفت و رفت توی لانه. این هم با پای شکسته خودش را رساند به آن. راه هم آمد و تمام اشرفی ها را جمع کرد و توی خردین گذاشت و صبح رفت توی بیابان به سراغ چوپان. دید درست است همانطور که گرگ خبر داده بود چوپانی است گله‌ای دارد و سگی هم پاسبان گله‌اش است. رفت جلو سلام احوال پرسی کرد و گفت عمو جان این سگ را می فروشی؟ چوپان گفت نه زیرا این انیس و مونس من است و پاسبان گله من است. از چادر و زندگی من نگهداری می کند و رفیق با وفای من است. چند سال است با هم هستیم. راه گفت پول خوب می دهم. هر کار می توانی بکنی. چوپان اسم پول را که شنید شل شد و گفت خب چقدر می خواهی بدهی؟ راه گفت هرچه تو بخوای. چوپان گفت من 50 اشرفی می خواهم. راه گفت دادم. چوپان گفت فروختم. اشرفی ها را داد و قلاده سگ را گرفت و رو به دروازه شهر روان شد. وقتی وارد شهر شد دید همه قصه دارند. از یکی پرسید مردم چرا اینطور افسردند؟ گفت الان چند روز است که دختر پادشاه دیوانه شدی و هر کاری میکنند خوب نمی شود. شاه هم حکم کرده رعیت قصه دار بشوند. گفت چرا برایش حکیم نمی آورند؟ گفت بابا خدا پدرت را بیامرزد. یک حکیم دیگر توی این شهر برای نمونه پیدا نمی شود. راه پرسید چطور؟ گفت برای اینکه دانه دانه حکیم ها را بالای سر این دختر آوردند و نتوانستند دختر را چاق کنند. پادشاه گفت سرشان را ببرند. راه گفت خانه پادشاه را نشان من بده، من میروم دخترش را درمان میکنم. گفت به نظرم که میخواهی مادرت را به عزای خودت بنشانی. راه گفت
تو چه کار داری؟ نشانی را بده. نشانی را داد و او رفت به طرف قصر پادشاه. به دربانباشی گفت بگو حکیمی که دختر تو را چاق کند آمده. رفت و گفت و پادشاه به حضورش خواست و گفت اگر دخترم را درمان کردی دختر و نصف داراییم مال تو، وگرنه جانت مال من. راه راضی شد و گفت حکم قبله عالم را قبول دارم. راه آمد، اول دختر را دید و گفت حمام را گرم کنند و یک کاسه شیر گاو هم بگذارند دم دست من تا من الان بروم و برگردم. حمام را گرم کردند و شیر هم آوردند. راه هم رفت، سگ را کشت و مغز سرش را آورد و قاطی شیر کرد. آن وقت از آن شیر و مغز مالید به بدن دختر. همین که مشغول مالیدن این مواد به بدن دختر بود، دختر یواش یواش حالش جا آمد تا خوب شد. یک دفعه چشمش به راه افتاد و گفت وای خاک بر سرم، این مرد بیگانه اینجا چه کار میکند؟ راه خوشحال شد، آمد پلوی پادشاه که قربانت گردم، مشتلق بده، دخترت خوب شد. پادشاه و اهل حرم سرا همه خوشحال شدند و بنا به وعده‌ای که پادشاه داده بود بساط عروسی را راه انداختند و 7 شبانه روز شهر را آیین بستند و چراغان کردند. شب هفتم دست دختر را گرفتند و گذاشتند توی دست راه و گفتند الهی پای هم پیر بشوید. نصف دارایی را هم بود دادند. فردا آمد به سراغ خرابه‌هایی که روباه خبرش را داده بود. گند کاف کرد و گنجها را بیرون آورد و یک دستگاه عمارت همانجا ساخت و آنجا را شکارگاه خودش کرد. در این بینها پادشاه چون پسر نداشت به فکرش رسید راه را جانشین خودش کند. باری یک روز راه با چند نفر غلام بیرون مشغول گردش و شکار بودند. سواری از دور می آمد. راه خوب نگاه کرد، دید رفیقش بیراه است. رسیدند به هم. بیراه تعجب کرد. دید این خیلی نونوار است. خیلی هم سرحال آمده. اسب شکاری با زیر و برگ جواهر نشان سوار است و لباس زربفت پوشیده و چکمه ساغری پایش است. 20 قدم دورتر 10 غلام زرین کمر سوار پشت سرش صف هستند. گفت رفیق خوشت باشد، این دم و دستگاه را از کجا پیدا کرده ای؟ را تفصیل را برایش گفت. بیرا این حرفها را که شنید نزدیک بود بترکد از حسد. خداحافظی کرد و رفت به طرف همان آسیاب که این هم به نوایی برسد. از قضا از آن شبی که راه توی آن آسیاب رفت تا این ساعت که بیراه را دید درست 9 روز گذشته بود و امشب شب 10 بود که بیراه رفت توی آسیاب و نوبه حیوانات بود که بیایند توی آسیاب با هم صحبت کنند. بیراه به تقلید از راه رفت توی آسیاب. پشت همان سنگ توی پستو غایب شد. نصفه شب دید بله سر کله شیر و پلنگ و گرگ و روباه پیدا شد. شیر گفت رفقا بازم بوی آدمیزاد میاد. حالا هر کدام خبر تازه و سر مگویی دارید بگویید. پلنگ گفت فعلا خبر تازه را ول کن، من چیز دیگری میخوام بگویم. آن 2 موش نبودن روی پشت بام اینجا که من گفتم توی لانهشان پر از اشرفی است و شبها اشرفی ها را پهن میکنند رویش غلط میزنند؟ امروز دیدم حالشان پریشان است. معلوم شد یک کسی به هوای پولهای اینا رفته، یکی از آنها را سنگ زده شل کرده، پولهایشان را هم برداشتی و رفته. شیر قصه خورد. گرگ گفت واقعا چیز غریبی است. مدتی است این سگ چوپان نیست. حتما یک کسی این را از صاحبش گرفته و کشته و مغز سرش را درآورده. باز شیر قصه خورد. روباه گفت
واقعا آنجایی که نگفتم خراب است و گنج شایگان و خم خسروی دارد، هنوز 10 روز نشده یک عمارت رویش ساختند. شیر گفت معلوم می شود آدمیزاد اینجا بوده، حرفهای ما را شنیده. من هم تا وارد شدم گفتم بوی آدمیزاد می آید. شما ذهن مرا کور کردید. گفتند نه، الان هم بوی آدمیزاد می آید. پاشو، روباه، تو از همه چابکتری. ببین از این جنس شریف اینجاها هست یا نه. روباه پا شد و این ور آن ور سر زد. بیراه را از پشت پستو کشید بیرون. گفت رفقا پیدا کردم، خودش است. بیراه دیگر قبض روح شد. شیر گفت پلنگ تو صورت شناسی، ببین این چه نوع آدمی است. پلنگ نگاهی کرد و گفت جنس غریبی است. یک مسقال خیر و برکت توی وجودش نیست. شیر گفت یالا قسمتش کنید. تکه تکش کردند و هر کدام یک تکش را خوردند. این بود عاقبت مرد بیراه و آن هم سرگذشت راه. قصه ما تمام شد. انشاءالله قصه ها هم تمام بشود. شب شما بخیر.